سلام عشقای داداش، حالتون چطوره آقا؟ خیلی خوش اومدید به ویدیو امروز. آقا این ویدیو اصلا فقط مخصوص شماست آقا. ویدیو آموزشی، همونطور که اول ویدیو دیدید قراره که از این به بعد گیم پلیاتون 100 برابر روونتر بشه و کیفیت ویدیوهاتون از این بعد بره بالا. این ویدیو مخصوص شماست، اصلا این ویدیو رو از دست ندید، حتما تا آخر همراه باشید. و آقا من یه چیز همین اول بهتون بگم، آقا ما یه چنل تلگرام زدیم و فعلا هیچ عضوی نداریم و دوستان لینک چنل تلگراممون توی دیسکریپشن همین ویدیو گذاشتم و توی بیوگرافی هم هست، حتما برید عضو بشید دوستان، چون قرار از این بعد کاستوم هم بذاریم، کاستوم جایزدارم بذاریم، همه اینا رو اونجا بهتون اطلاع میدم و از این بعد اگه ویدیویی بخوایم داخل چنل یوتیوب بذاریم قبلش اونجا بهتون میگیم. خب آقا اینا رو بذاریم کنار. آقا دیگه گفتم که قراره که ویدیوتون از این بعد 100 برابر روونتر بشه، اصلا این ویدیو رو از دست ندید و در ضمن اگم که میتونید حتما ویدیو رو لایک کنید، چون خیلی حمایت بزرگی از من باعث میشه که اگه لایک کنید باعث میشه که ویدیو منم به بقیه نشون داده بشه. و اگم که دوست داشتید و با ما حال کردید و از ویدیو ما خوشتون اومد، حتما چنل رو ساب کنید. اگم که ساب نکردید فدای سرتون، هیچ اشکالی نداره. خب آقا من خودم تقریبا 2 ماه دیوایسم عوض کردم و میرفتم بعضی از یوتیوبرایی که دیوایساشون موبایل بود مثلا مقایسه میکردم با دیوایس خودم، مثلا دیوایسامون یکی بود یا مثلا شاید مال اونام از دیوایس من پایینتر بود، یعنی منظور بدتر بود یکم. و اینکه میگفتم خدای چرا این گیم پلیاشون 100 برابر، اصلا خیلی از ویدیوی من خیلی روونتر بود. و تا اینکه من رازشو فهمیدم و گفتم آقا تکخوری نکنم و برای شما بیارم این ویدیو رو که اصلا به درد شما مطمئنم میخوره، خیلیاتونم دنبال همچی چیزی بودید. خب دیگه دوستان من زیاد حرف نمیزنم، بدون هیچ معطلی بریم سراغ آموزش. خب دوستان شما وقتی که وارد کپکات میشید، خب در ضمن اینو بهتون اول بگم من لینک دانلود کپکات رو داخل لینک مستقیمش داخل چنل تلگرام گذاشتم و لینک چنل تلگرام همونجور که اول گفتم تو دیسکریپشن همین ویدیو هست و توی بیوگرافی حتما عضو بشید و هم یکم عضواش بره بالا و اینکه هم اونجا گذاشتم حتما دانلود کنید، چون این کپکات هم مد شده هست و همه فیلتراش و افکتاش و بالاخره گزینه‌ای که میخوام بهتون بگم همش بازه. و یه خوبی دیگه هم داره، این 4K براتون فعاله ولی بعضی از کپکات‌ها تا 1080 بیشتر نداره. خب دوستان اولین گزینه که ما باش کار داریم میاد از این قسمت پایین، این قسمتی که اینجا نمیدونم اسمش چیه ولی مال تنظیم کردن فیلتر و ایناست. خب این گزینه مثلث این ویدیوتون رو تیزتر میکنه. خب دوستان داخل این شاد من دیدم بیشتری از این شاد استفاده میکنن، از این گزینه خیلی زیاد میشه، یعنی هم بیاریدش روی 10 داخل این شاد، البته میاریدش روی 10 اصلا از کیفیت خیلی خارج میشه، اصلا یه چیز عجیب غریب میشه، ویدیوتون خیلی بد میشه. به خاطر همین این خیلی بهتره و با کیفیت تره و میتونید حتی روی 100 بذارید، اصلا همون ویدیو خیلی بهتر میشه، نگاه کنید اصلا معلوم میشه. خب و از من که میشنوید از بین 80 تا 90 بذارید، ولی همون 100 هم اوکیه، ولی خب 80 تا 90 دیگه خیلی خوبه. 80 تا 90 بذارید اوکیه، فقط همین گزینه رو، این گزینه برای کیفیتتون بهتر بشه. خب فقط همین گزینه، هیچ چی رو دست نکنید که کیفیتتون به هم میریزه. خب و بریم سراغ اصلی کار، گزینه‌ای که گفتم روون میکنه. یه بار روی این ویدیوتون میزنید. فقط دوستان قبلش اگه میتونید حتما ویدیو رو لایک کنید، دمتون گرم. خب میاد از این نوار پایین این گزینه‌ای که اینجاست براتون فلش کشیدم، اسمش هم نمیدونم چیه، روی این میزنید. اینجا اگه میخواید خیلی دیگه ویدیوتون روون بشه جفتش رو 100 میذارید. خب حالا اینجا این نکته بهتون بگم، یه مشکل اینجا هست. شما وقتی جفتش رو آخر میذارید کیفیت ویدیوهاتون دوستان خیلی میاد پایین. خب به خاطر همین من بهتون توصیه میکنم از 40 تا مثلا 50 بذارید. خب بازم کیفیتش باز نسبت به 100 کمتر افت میکنه و باز میتونید با اضافه کردن افکت و فیلتر و حالا مثلا همین تنظیم کردن فیلتر و اینا راحت میتونید باز کیفیتش رو یکم بهتر کنید. ولی رو 100 بذارید منظور یکم صفحتون تار میشه، مثل تلویزیون قدیمی برفکی میشه یکم. و به خاطر میگم بین 40 تا 50 بذارید، همون 45 اوکی از نظر من. خب بعد از اینکه رو 45 گذاشتید تمام کار، فقط این تیک بغل میزنید و اینجا منتظر میمونید که این براتون پر بشه. خب دوستان بعد از اینکه پر شد شما میین خروجی بگیرید. خروجیتون هم حتما روی 4K، اینم روی 60 فریم، اینم بیارید روی 100. دوستان این گزینه رو بذار بهتون بگم برای چیه. دوستان این گزینه منم وقتی دقت کردم
وقتی این اگر پایین باشه، وقتی این الان این ویدیو رو که ما الان خروجی بگیریم داخل گالریمون نگاه کنیم اصلا مشخصه که ویدیو خیلی روونه، ولی وقتی داخل یوتیوب یا داخل اینستا ویدیوتون آپلود کنید اونجا کیفیتش میاد پایین. به خاطر همین اگر رو 100 بذارید کیفیتتون اصلا افت نمیکنه. و حتما این گزینه‌ای که الان براتون اینجا مشخص کردم نوشته اپتیکال فولو، اینو حتما فعال کنید، چون که اگه فعالش کنید ویدیوتون خیلی هم، بازم این نکته هم خیلی مهم بود، خیلی روونتر میشه و اینو فعال میکنید و خروجی میگیرید. خب این هم شده از نتیجه کار.